از قناعت فقط اسمش را یاد گرفته ای. این را زنی به شوهرش گفت. مردی که از صبر، قناعت و اعتماد به خدا حرف میزند. حرفهای مرد در ظاهر حرفهای بدی نبود. حتی خیلی از آنها زیبا و معنوی بودند. اما زن چیزی را میدید که خود مرد شاید نمیخواست ببیند. فاصله ای بود میان حرفهایی که میزد و زندگیی که واقعا داشتند. و همینجا یک سوال مهم پیش می آید. آیا ممکن است از توکل حرف بزنیم؟ اما چیزی که اسمش را توکل گذاشته ایم در واقع فرار از قدمی باشد که خودمان باید برداریم؟ مولانا در دفتر اول مثنوی در حکایت اعرابی به همسرش این سوال را با یک نصیحت کوتاه جواب نمی دهد. جوابش را در یک سبوی آب می گذارد، در یک سفر طولانی و در رودخانه‌ای که آن مرد اصلاً نمی‌دانست وجود دارد. این بازگویی ساده بر اساس همین حکایت در مثنوی معنوی است. داستان از یک شب شروع می‌شود. زن و شوهری در بیابان در فقر شدیدی زندگی می‌کنند. زن دیگر طاقت نمی‌آورد. به شوهرش می‌گوید این همه سختی می‌کشیم، نان نداریم، آب نداریم. روز آفتاب لباس ماست و شب نور ماه بستر ما. مولانا تصویر عجیبی می‌دهد. آنقدر گرسنند که وقتی ماه را در آسمان می‌بینند، قرص ماه برایشان شبیه قرص نان شده. زن از این زندگی خسته است، اما شوهر جواب دیگری دارد. از قناعت می‌گوید، از گذشتن دنیا، از اینکه کم و زیاد زندگی پایدار نیست. از پرنده‌هایی می‌گوید که بدون انبار و ذخیره روزیشان را از خدا می‌گیرند. به زن یادآوری می‌کند که این جهان ماندنی نیست و انسان نباید تمام دلش را به مال و روزی ببندد. اگر فقط همین حرفها را جدا بشنویم، شاید بگوییم مرد دارد درست می‌گوید. اعتماد به خدا بد نیست، قناعت بد نیست، دل نبستن به دنیا هم بد نیست. اما زن به خود این حقیقتها اعتراض نمی کند. اعتراضش جای دیگری است. تقریباً به او می گوید اینقدر درباره مقام‌هایی که در زندگیت به آنها نرسیده‌ای با بزرگی حرف نزن. و مولانا از زبان زن یک جمله تیز می آورد. از قناعتها تو نام آموختی. یعنی اسم قناعت را بلدی، اما آیا واقعاً به مقامش رسیده‌ای؟ زن فاصله میان حرف و حال شوهرش را می‌بیند و این یکی از مهمترین نقطه‌های حکایت است. چون یک حقیقت ممکن است کاملاً درست باشد، اما ما همان حقیقت را در جایی به کار ببریم که تبدیل شود به پناهگاهی برای نرفتن. مثلا بگوییم خدا خودش درست می‌کند، اما هنوز کاری را که واقعاً از دستمان برمی‌آید انجام نداده باشیم. بگوییم هرچه قسمت باشد، اما حتی یک قدم روشن و ممکن هم بر نداشته باشیم. بگوییم من توکل دارم، اما سوال سخت‌تر این باشد آیا واقعاً توکل داریم یا فقط کلمه توکل را دوست داریم؟ بحث زن و مرد تند می شود، اما حکایت در همان تلخی نمی ماند. زن وقتی می بیند شوهرش خشمگین شده، لحنش را نرم می کند. از حرفهای تندش پشیمان می شود و توضیح می دهد که این اعتراض فقط برای خودش نبوده. نمی خواهد شوهرش را در این تنگ دستی ببیند. بعد مرد هم از رفتارش پشیمان می شود. او هم عقب می آید. دیگر نمی خواهد فقط از موضع خودش دفاع کند. به زن می گوید هرچه می خواهی بگو، می پذیرم. هنوز هیچ پولی نیامده، هیچ دری ناگهان باز نشده، هیچ نتیجه‌ای هم معلوم نیست. فقط یک چیز تغییر کرده. مرد آماده شده کاری بکند. زن پیشنهادی دارد. میگوید در بغداد خلیفه‌ای هست که به بخشندگی شناخته می شود. برو پیش او. مرد میپرسد من با چه چیزی بروم؟ چه چیزی همراه خودم ببرم؟ و اینجاست که یکی از زیباترین تصویرهای حکایت شکل میگیرد. در آن بیابان آب شیرین کمیاب است. زن و مرد مقداری آب باران در یک سبو جمع کردند. برای آن دو این آب چیز کمی نیست، ارزش دارد. زن میگوید همین سبو را بردار، آب را هدیه ببر.
بگو ما بیشتر از این چیزی نداریم. در بیابان ما چیزی بهتر از این آب پیدا نمی شود. اما چیزی هست که زن و مرد نمی دانند. در بغداد دجله جاری است، رودی بزرگ، پر آب. زن با تمام باورش فکر می کند آن سبوی کوچک آب باران هدیه‌ای ارزشمند برای خلیفه است. اما خبر ندارد که کنار همان شهر رودخانه‌ای عظیم جریان دارد. همین ندانستن قلب بخش دوم حکایت است. زن سبو را در نمد می‌پیچد تا در راه سالم بماند. مرد آن را بر می دارد و راه می افتد. مولانا می گوید شب و روز سبو را با خودش می برد و مراقب است آسیبی به آن نرسد. زن هم در نبود او دعا می کند که هدیه سالم به مقصد برسد. حالا همان مردی که چند وقت پیش فقط از قناعت حرف می زند در دل بیابان راه می رود. نتیجه هنوز دست او نیست. نمی داند خلیفه او را می پذیرد یا نه. نمی داند هدیه‌اش چه ارزشی خواهد داشت. اما سهم خودش را برداشته، سبویش را گرفته و راه افتاده. وقتی به درگاه خلیفه می رسد، دربانان و مأموران با احترام با او روبرو می شوند. از راهش می پرسند، از حاجتش. مرد می گوید از بیابان آمده و به امید لطف سلطان آمده است. بعد سبویش را پیش می آورد. آب شیرین در یک سبوی ساده. برای این مرد این هدیه‌ای ناچیز نیست. تمام چیزی است که توانسته با خودش بیاورد. کسانی که آنجا هستند می دانند. چیزی را که اعرابی نمی داند، آنها می دانند. دجله همین نزدیکی است. با این حال هدیه او را رد نمی کنند. آن را می پذیرند. و وقتی خبر به خلیفه می رسد، او هم سبوی مرد را قبول می کند. نه فقط قبولش می کند، دستور می دهد همان سبو را پر از طلا کنند. به مرد بخشش‌های دیگری هم می دهد. بعد دستور دیگری می دهد. می گوید این مرد از راه خشکی آمده. برای برگشتن او را از راه دجله ببرید. این راه نزدیکتر است. مرد سوار کشتی می شود و آن وقت برای اولین بار دجله را می بیند. رودی که تمام این مدت کنار همان شهری جریان داشت که او یک سبوی کوچک آب برای پادشاهش آورده بود. مولانا می گوید اعرابی از بزرگی این کرم شگفت زده می شود. کسی که این همه آب دارد سبوی کوچک او را هم با لطف پذیرفته. اما اینجا لازم است یک لایه مهم از زبان مولانا را هم ببینیم. مولانا در همین حکایت خلیفه را فقط یک فرمانروای دنیایی باقی نمی‌گذارد. او از تعبیرهایی مثل نایب رحمان استفاده می‌کند، از شاه غنی حرف می‌زند و در ادامه حتی از دجله خدا می‌گوید. یعنی در لایه معنوی حکایت شاه و بخشندگی او کم کم تبدیل می‌شود به تصویری از کرم و بی‌نیازی خدا. خلیفه در ظاهر داستان همان پادشاه است، اما در معنای عمیق‌تر مولانا نگاه ما را از دربار به سمت خدا می‌برد. از سبوی کوچک انسان به بخششی که اندازه‌اش با سبوی ما قابل مقایسه نیست. و از همینجا حکایت از مسئله پول و فقر خیلی فراتر می‌رود. اگر فقط بگوییم مولانا می‌گوید کار کن و تنبل نباش، بخش بزرگی از داستان را از دست دادیم. چون مرد فقط یاد نمی‌گیرد حرکت کند، چیز دیگری هم می‌بیند. محدود بودن چیزی را که خودش بزرگ تصور می‌کرد. او باید سبو را بر می‌داشت، باید راه می‌افتاد، باید آنچه داشت با خودش می‌برد. اما در پایان می‌فهمد که سبوی او کنار دجله چقدر کوچک بوده. و شاید اینجا توکل معنای کاملتری پیدا می‌کند. توکل یعنی نه سبویت را روی زمین بگذاری و بگویی خدا خودش می‌رساند، و نه آنقدر به سبویت دل ببندی که خیال کنی همه چیز به همان وابسته است. سبو را بردار، راه برو، آنچه از دستت برمی آید با صداقت انجام بده. اما فراموش نکن، سبوی تو دجله نیست. در زندگی امروز هم ممکن است همین اتفاق بیفتد. دنبال کاری هستی و میگویی به خدا سپردم. خب، اما آیا کاری را که از دستت برمی آید انجام دادی؟
رزومه‌ات را فرستادی؟ مهارتی را که لازم داری یاد گرفته‌ای؟ از آدم درست کمک خواسته ای؟ ممکن است رابطه ای آسیب دیده باشد و بگویی خدا درستش می کند. اما شاید یک عذرخواهی صادقانه، یک گفتگوی آرام یا پذیرفتن سهم خودت هنوز کاری باشد که به عهده توست. ممکن است برای مسئله‌ای دعا کنی. دعا کن، امیدت را هم نگه دار. اما اگر قدمی روشن و درست جلوی پایت هست، توکل قرار نیست تو را از آن قدم دور کند. از طرف دیگر این حکایت هم نمیگوید اگر تلاش کنی خدا حتما تو را ثروتمند می کند. این داستان فرمول پولدار شدن نیست. خدیفه، سبو و طلا اتفاقهای خود حکایتند. ما حق نداریم آنها را تبدیل کنیم به وعده قطعی برای زندگی هر آدمی. اما معنایی که از این داستان برای زندگی امروز می شود گرفت روشن است. انسان مسئول قدم خودش است، نه مالک تمام نتیجه. این همان مرزی است که خیلی وقتها سخت دیده می شود. یک طرفش بی‌عملی است، طرف دیگرش توهم کنترل. میان این دو راه باریکی است. کاری را که واقعاً بر عهده توست انجام بده و چیزی را که در اختیار تو نیست با فروتنی به خدا بسپار. و شاید به همین دلیل سبوی این حکایت اینقدر زیباست. سبو کوچک بود، حتی آن هدیه کنار دجله تقریباً هیچ بود. اما اگر مرد آن را بر نمی داشت، سفری هم شروع نمی شد. مولانا در پایان تصویر را بزرگتر می کند. از این جهان مثل یک سبو حرف می زند و خوبی‌هایش را در برابر آن رود بزرگ مثل قطره‌ای کوچک می بیند. انسان بهترین چیزی را که دارد با خودش می برد. اما حتی همان بهترین چیز در برابر بی‌نیازی خدا کوچک است. و شاید فهم همین نکته توکل را از یک شعار به یک حال واقعی نزدیکتر کند. من سهمم را انجام می دهم، اما خودم را صاحب همه چیز نمی بینم. قدم بر می دارم، اما نتیجه را پرستش نمی کنم. تلاش می کنم، اما در توهم نیستم که تمام رودخانه داخل سبوی من است. پس اگر امروز جایی از زندگیت متوقف مانده، شاید سوال فقط این نباشد آیا به خدا توکل دارم؟ یک سوال دیگر هم هست. سبویی که امروز باید بردارم چیست؟ شاید یک تماس باشد، یک تصمیم، یک عذرخواهی، یک درخواست کمک، یک ساعت یاد گرفتن یا انجام دادن همان قدم کوچکی که مدت هاست میدانی باید برداری. سبویت را بردار، قدم خودت را بردار و بعد آنچه دیگر در اختیار تو نیست به خدا بسپار. چون قرار نبود تو دجله را بسازی، قرار بود با صداقت راه بیفتی.